چرا تمرکز صحبتم در واقع روی بحث یادگیری الکترونیک هست؟ چون شما به عنوان یک طراح معمولا باید نکات غیر قابل پیش بینی و نکات انعطاف پذیر رو هم توی طراحیتون در نظر بگیرید. زمانی که شما با یک شرایطی مواجهید که در کلاس حضور دارین، اون یادگیرنده در کلاس حضور داره، هر جا که اسلاید هاتون، هر جا که محتواتون، کلامتون و یا میزان یادگیری فرد با شما و با پیشبینی شما همراهی نمیکنه، اون انعطاف رو در لحظه میتونید به وجود بیارید. برای مثال شما توضیح میدید که فرد متوجه نمیشه، شما توضیح رو تکرار میکنید، شما توضیح رو با مثالهای مختلف سعی میکنید ورزیده کنید و به جنبه‌ها و مثالها و شرایط آشنای اون فرد نزدیک بکنید. یعنی انگار از مصداق‌های کمک میگیرین که برای اون فرد آشناتره تا بتونه به مفهوم جدیدی که شما دارید براش توضیح میدید برسه. اما نکته مهم اینه که شما در شرایطی که دارید دوره‌های آنلاین برگزار میکنید با امکانات محدودتر نسبت به امکانات موجود در شرایط حضوری سرکار دارید. به عنوان اینکه از دستتون، از حرکاتتون، از رفت و آمدتون در اون محیط، از نشست و برخاستتون میتونید تنوع ایجاد کنید در طول زمان یادگیری. و نکته مهمتر این که شما به دلیل انعطاف پذیری که در لحظه میتونید ایجاد بکنید، ممکن هست بسیاری از نکاتی که حتی پیش بینی نکرده بودید و در محتواتون تمرین نکرده بودید، در لحظه بتونید توی طراحیتون بگنجونید. یعنی طراحی شما یک طراحی بازه، یا بهتر بگم یک طراحی نیمه بازه. واژه دیگه که میتونم براش بگم نیمه ساختمنده. یه طراحی اصلی داره، اما شما بنا به شرایط، بنا به نیاز، وقتی میبینید نیاز هست توضیح بیشتر بدین، زمان بیشتری میذارید. وقتی میبینید محتوا برای آمادگی ذهن مخاطب سنگینه، حجم محتوا رو کم میکنید. وقتی میبینید پتانسیل بیشتری داره، تعداد تمرینات رو بیشتر میکنید و یا حتی ممکن است مقدمه از سرفصل‌های بعدی رو هم براشون توضیح بدید. این اتفاق در شرایطی که شما با یادگیری الکترونیک سر و کار دارید بسیار متفاوت. پیشبینی شما از اینکه چه کسی قرار هست ویدیو شما رو پلی بکنه، چه کسی قرار هست از حرکت موس شما سر کلاس انگیزه بگیره و محتوا رو همزمان با شما دنبال بکنه. پیشبینی شما از این که قرار هست مثالی که در درس‌های آفلاین، یعنی درس‌هایی که شما ضبط می‌کنید به صورت پک، به صورت غیر همزمان میذارید هر ساعتی که نیاز هست روی وبسایتتون، توی کانالتون یا به صورت CD فلش بتونید در اختیارشون بذارید. چقدر شما به عنوان طراح، یا بهتر بگم به عنوان معلم، مدرس، منتور پیش بینی کردین که من در محتوای خودم این انعطاف پذیری رو دارم؟ یعنی چه استراتژی شما استفاده میکنید که اون انعطاف پذیری سر کلاس رو، اون فن بیان، اون توضیح بیشتر، اون احتمال اینکه فرد در صورت نیاز دوباره به من مراجعه کنه با اینکه در ویدیو دیگه حضور ندارم، ضبط شده و تمام شده، بتونه دوباره به من دسترسی داشته باشه. اتفاق مهمی که میفته اینه که اینجا اهمیت طراحی یادگیری خودش رو بیشتر نشون میده. چون ممکنه شما در لحظه حضور ندارید که فرصت داشته باشید این طراحی رو تغییراتی درش ایجاد بکنید و بتونید متناسب با کلاس انجامش بدید. آیا شما به عنوان یک مدرس این طراحی رو انجام دادید؟